شاعران و دانشمندان بزرگ فارسی زبان غیر ایرانی: علامه اقبال لاهوری شاعر و متفکر اهل پاکستان، نظامی گنجی شاعر اهل آذربایجان، عنایی غزنوی حکیم و شاعر اهل افغانستان، ابو علی سینا بلخی فیلسوف و حکیم اهل خراسان قدیم، محمد ابن موسی خوارزمی پدر علم جبر اهل خراسان قدیم، ابو نصر فارابی فیلسوف بزرگ جهان اسلام اهل افغانستان، ناصر خسرو بلخی شاعر و دانشمند اهل افغانستان کنونی، مولانا جامی شاعر بزرگ اهل افغانستان، امیر خسرو دهلوی شاعر اهل هندوستان، ابو ریحان البیرونی دانشمند وزمین شناس اهل افغانستان، غالب دهلوی شاعر اهل هندوستان، خواجه عبدالله انصاری عارف و شاعر اهل افغانستان، بیدل دهلوی شاعر بزرگ فارسی اهل هندوستان، مولانا جلال‌الدین محمد بلخی شاعر و عارف بزرگ اهل افغانستان، بودکی سمرقندی پدر شعر فارسی اهل ازبکستان کنونی. اگر شما همچنین انسان‌های بزرگ را میشناسید لطفاً در کامنت بگویید.